طریقه کنید پیغمبر ما کلاس داری بیا استاد محترم بیا سلام علیکم استاد محترم خوب هستید بخیر ان شاء الله مبارک کنه بولی سیف سنت رسول الله صلی الله علیه و وقتی که شما ریشمان بید پیغمبر ما شما پیش ما وقتی که پیغمبر از خوشت افتخار از دارم یعنی موسیقی خو نمیشه موسیقی از نگاه دین ناروا است و در پیشوی تو تا سیاست بالا نکنه دو سیاست از نگاه دین چی است نارواست پالیت میشه و زنی که به حجاب می باشه بالاش نکنه زن باید با مسلمان است حجاب یک فریضه دینی است باید ما شما مرا اتفاق نمیشه و سیاست که از 45 کیلو به اون طرف میره بدون محرم نباشه به اون طرف صحیح است بنابراین الله